علی محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا و حبیب قلوبنا ابی القاسم المصطفى محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال الله العظيم في محكم كتابه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا إنه هو السمیع البصیر. منزه باد پروردگاری که بنده خود را شبانه از مسجد الحرام به بیت المقدس آورد که اطرافش را مبارک کرده ایم تا آیات خود را به او نشان بدهند. به درستی که خداوند شنونده و بیننده است. قبل از شروع سخن از خواهران و برادران تقاضا میکنیم لطفاً بچه ها رو کنترل کنیم. اگر چنانچه براشون امکان نیست در اینجا کنترل کنن، اتاقی در کنار هست که میتونن بچه ها رو ببرن اونجا و صدای سخنران رو خواهید شنید. یک اشاره کوچکی به گفته آقای دکتر پیمان کرده باشم. شون گفتن که خلاصه حد اکثر استفاده رو بایستی کرد. حافظ شیرازی شعر جالبی داره، میگه آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه فال به نام من دیوانه زدن. حالا دیگه هر کسی در دنیا شانسی داره، اینم یه نوع شانس. بحث امشب ما به دو قسمت تقسیم میشه. قسمت اول بحث در دنباله صحبتی است که چند شب قبل شروع کردم، مسئله بعثت رو، و من تصمیم گرفتم که بازم مثل شب‌های قبل به فارسی شروع میکنم، بعد کانال عوض میشه میره برای انگلیسی، دوباره برمیگردم به فارسی. امیدوارم خلاصه این برای بعضیا زیاد ناراحت کننده نباشه. دنباله بحث مبعث بود که گفتم یه مختصری درباره چرا دین اسلام به عنوان دین خاتم و پیامبر اسلام به عنوان خاتم الانبیا معرفی شد. و دنباله قسمت دوم بحث درباره داستان معروفی است که پیامبر اکرم در حالا محل اختلافی که آیا اوائل بعثت یا اواخر دهه اول بعثت، در یک حادثه‌ای که معجزه آساس پیامبر از مکه به مدینه به بیت المقدس و از اونجا به آسمان برده شد. آیه‌ای رو که در ابتدای سخن بهش اشاره کردم این بحث اسراء و معراج که اون هم طبق نظر تاریخ نویسان اواخر ماه رجب رخ داده. در حالی که شیعیان بیشتر به مسئله بعثت اهمیت میدن، برادران اهل تسنن بیشتر جنبه معراج رو در ماه رجب ذکر میکنن. برای اینکه مسئله روشن بشه یه خلاصه ای از بحث گذشته رو اشاره کرده باشم. گفتیم برای اینکه علماء ادیان وقتی که بحث از ادیان میکنن به صورت جمع دینهای متعدد میگن. دین ابراهیمی یا دین حضرت ابراهیم، دین حضرت موسی، دین حضرت عیسی، دین اسلام. اسلام یه نظر خاصی درباره ادیان داره. میگه که دین از حضرت آدم تا حضرت خاتم یک دین بیشتر نیست. پایه و اساس تمام ادیان یک. اونی که هست اختلاف در شریعت هاست که شریعت ها
روش‌های معین خاص، گفتم بازم اون شب اگر ما شریعه رو در زبان عربی تفسیر بکنیم، در قضایای کربلا هم مسئله بحث از شریعه میکنن در داستان حضرت عباس، که شریعه یعنی راه‌های باریکی که به رودخانه اصلی منتهی میشه. بنابراین شریعت‌های مختلف یعنی راه‌ها و که به اون رودخانه اصلی که همون مبدأ اصل دین باشه منتهی میشه. این شریعت‌ها پایش، اختلافش تفکر بشر، شرایط محیط زمانی است و مکانی است، به اضافه یک سری مسائل دیگه. و چرا دین اسلام خاتم شد؟ ما اگر روایات رو در اینجا نگاه کنیم، اولا از نظر یعنی وقتی که اولین مرحله این که ما خود قرآن اعتراف میکنیم، میگه ما کان محمد ابا احد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله و خاتم النبیین. پیامبر پدر هیچ کسی، این یه خودش یه موضوع خاص تاریخی داره اونجا، اما رسول و فرستاده الهی است و به اصطلاح کسی است که پیامبری رو به آخر رسول. در زبان عربی وقتی که میگیم ختم یعنی پایان دادن. سوره یاسین الیوم نختم علی افواههم و تکلمنا ایدیهم و تشهد ارجلهم بما كانوا یکسبون. روز قیامت دیگه جای بحث نیست. نختم علی افواههم یعنی دهان بسته است. وقت عمل، شهادت دست و پا و این حرفا، یعنی اونی که شما در زندگی انجام میدید. این مسئله ختم به معنای تمام شدن، جای صحبت نیست، صحبت تمام شد. اون موقعی که میتونستی صحبت بکنی گذشت. الان تشهد و ارجلهم و تکلمنا ایدیهم یعنی مرحله عمل. در این مدت 40 سال 50 سال چه کار کردی؟ ما روی اون کار میکنیم. بنابراین ختم به معنای پایان دادن. از نظر اسلام طبق اون آیه قبلی پیامبر اکرم رو به عنوان خاتم معرفی میکنه، کسی است که پیامبری رو تمام کرد. چرا؟ روی چه علتی؟ جهانبینی که به اصطلاح زیربنای یه طرز تفکر چی هست؟ حالا بریم برای خواهرانی که انگلیسی هستن. The lecture tonight is going to be divided into two parts. The first part is going to be the continuation of the topic that I presented a few nights ago regarding the whole, it was last Saturday, the concept of the ba'tha or the proclamation of the Holy Prophet. I addressed the first few verses in the first chapter of the Quran, اقرأ باسم ربك الذي خلق, and outlined that Quran believes that the prophets, if we look at the whole essence of the revelation, deem or religion to be only one, starting from Prophet Adam until the seal of the prophet. What is different, what Quran calls Sharia, which means path to the various, to the essence of the religion. Sharia. That is the difference. And Sharia, according to the Islamic worldview, is based on what the time and space conditions that prevail, the language, intellectual capabilities, etc., etc. That is why Islam believes that deen is one, religion is one, from Adam until the seal of the prophethood. Sharia, which was the different path to this particular deen, is going to be different. That night I stated that if we analyze that, the Surah Iqra clearly outlines few principles. Number one, all prophets, all messengers are given the responsibility of guiding humans to Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-da'watu ila al-haq. The essence of religion is nothing but asking people
that they have a responsibility towards the Creator and the Divine, so this is the path. And also it states that the guide, although Allah subhanahu wa ta'ala in various chapters and so on indicates that humans have been created with unique intellectual capability, but within the worldview, Islam believes that this intellectual capability outside the guidance of the divine is always susceptible to going off the straight line and be misguided. So the guidance cannot be from within human being. Despite human intellect, it has to be from without, which is the divine guidance. And I said at that time that if we could use some kind of a simile of a boat, that for somebody to be able to row in a straight line, you need two rudders that you use left and right, singly individual, aql by itself, or religion by itself is not going to produce the straight line. So Islam believes that these two go together. What we have in the West, unfortunately, human intellect has been given the priority over the divine guidance. In some interpretation of the faith within Islam, faith, dry, theoretical, detached from human intellect, is the dominant way of interpreting religion. Both of them will lead to nowhere but confusion from an Islamic point of view. So, religion is one, Sharia is going to be different, but why religion, Islam, is considered to be the seal of all religions, and the Prophet of Islam is considered to be the seal of all prophets. According to the Quran, we have ما كان سورة أحزاب verse number 40 ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Clearly states that the Holy Prophet was the seal of prophethood. There is nobody coming to come after. And khatm in the Arabic language means simply seal, termination, the end. And the verse in Surah Yasin, verse 65, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم, which depicts the reality of the Day of Judgment, that verbal utterance ends. Talk no longer is useful. What matters at that particular time is action, what you have done during your life. And the verse uses the phrase khatm, which means termination. On the Day of Judgment, talk is not going to produce anything, has no value whatsoever. It's terminated. It's action, what your yad, aidi, which means what your hands, and tukallimuna al-sun, your tongue speaks, your actions speak for yourself. Let's look at, from an Islamic point of view, it states that if we look at the previous revelations that came, there were three conditions in them that ultimately led to either the change that took place within the faith or to the necessity of the new revelation that came after. Number one, all the faith, if you look at all the books, the ones that we have already, there is a profound and fundamental difference between those books and the book of Quran. If you look at those books, whether what we call the Hebrew Bible or the New Testament, they are nothing but minor, superficial issues that, even assuming that they have the original one, that it is debatable, not by us Muslims, but by the scholars, the biblical scholars within both Judaism and Christianity, there is a consensus at the moment that the books that we have, they are not the original books. But let's, for the sake of the argument, accept that they are. The essence of these books are nothing more than few simple ideas presented, nothing more, nothing less. There's nothing complicated in these books, no analytical philosophical issues, no complex principles for, say, dealing with human life, no complex principles that assesses
human governance, nothing. There is nothing in them. So the ease and the superficial nature of these books compared to the Holy Quran, which talks of principles rather than superficial issues. If we want to use a simile, it's like the original state when humans begin walking. You have your parents, mothers or fathers holding your hand and walking with you step by step. Those books were nothing more step-by-step guidance. There's nothing complicated in them. If we come to the Holy Quran, it's totally different. Particularly the Quran, because it claims universality, and as well as eternal book, eternal miracle that stands witnessing itself for the rest of history, it talks of principles rather than simple issues, principles. And I explain why principles. Number two, all the books, all the deviation that took place was due to what we call the childish nature of human intellect at that time, that they really could not tolerate even a simple book to guide. So human intellect was not sophisticated at that time, and this is why they took the book, either misguided the principles, didn't apply it. This is another issue. And the third one, there were no scholars in that particular faith that could take the responsibility of delivering the message and analyzing the message and taking it to other communities, which necessitated sending multiplicity of what we call prophets to come in. Now, in the Quran that we have, one thing which is different. I searched almost all books of what we call Abrahamic tradition for an ayah which is close to the ayah that we have in Quran. I'm not yet in the position to say there is one. If somebody knows, I'll be grateful to find out. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidun. This divine promise that we have sent the revelation and we are going to protect it. There is no equivalent verse in either the Hebrew Bible, the New Testament, the old version of these Bibles. I've looked at what we call the Orthodox books, nothing. As if with the revelation of the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala takes a responsibility upon God to protect this book from all possible deviation and misinterpretation. And also says, وَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. As if there is a group of people dedicated, fully aware, capable of addressing these issues, that once they are present, you don't need the role and the function of the old messengers that came to guide humanity. There are a number of books and articles you can go online and read about the end of prophethood. Marhum Mutari has at least 3 as far as I know. And Marhum Tabatabai in this, when he tries to interpret Khatam al-Nabiyyin in Surah Al-Ahzab, talks about it. Other, if you have access to Tafsir Namuna, which is in Farsi originally, now it has been translated to other languages, they all address this concept of Khatami. And this is, again, a unique principle. Both Ahl Sunnah and Shia, they both agree upon it. If you want, you go to Fidal al-Quran, Sayyid Qutb, and others, they address these issues as well. I don't want to dwell on it because we are going to spend a huge amount of time just talking about this concept of Khatamiyya. But generally speaking, 3 unique characteristics of Quran separates and detaches it or makes a difference compared to the other religions. Not one, instead of simple issues, Quran talks about principles. Number 2, the presence of scholars.
And number three, the notion that claims humanity has reached the beginning of its maturity that can take the responsibility further. برای خواهران و برادرانی که فارسی میخواستن دنباله بحث راجع به خاتمیت که برسه، ما میبینیم یه مقایسه اگر ما بکنیم بین قرآن و بین کتب بقیه ادیان، ببینیم من حیث المجموع 3 امتیاز در قرآن وجود داره که در کتب دیگه وجود نداره. امتیاز اول، کتب دیگه چه مسیحیت چه یهودیت یا بقیه دیگه مطالبی رو که درش مطرح میکنه مطالب بسیار ساده و جزئی است، مثل این که بشر در مرحله ابتدای، حالا بچه فرزند در مرحله ابتدای راه رفتن باشه که مادر یا پدر دست بچه رو بگیره و خورده خورده و بچه پله پله بخواد راه. مسائل جزئی و راهنمایی‌های جزئی است. حتی در مسائل اخلاقی هم که میشه ما هیچ مسئله پیچیده عرفانی درشون نمی‌بینیم. البته در مسئله سام حضرت داوود یک بحث‌هایی را خاخام‌های یهودی از تقریبا قرن اول میلادی به این طرف داشتن برای تفسیر و تعبیرش، اما در خود کتاب وجود نداره. یکی دیگه این که اسلام عقیده داره ولی اینکه با آمدن اسلام مرحله رشد فکری بشر به جایی رسید که کتاب‌های آسمانی را از تحریف میتونستن نگه بدارن اگر شرایط دیگه در کنارش باشه. اولین شرط که میاد مسئله این که علمایی باشن. خود قرآن میگه واسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، به افرادی که واقعا اطلاع دارن این مسائل کلی رو بردارن برای شما تجزیه و تحلیل کنن. و یک نکته دیگه این که من در هیچ یک از کتاب‌های ادیان گذاشته یک آیه‌ای رو که مثل این آیه در قرآن که خداوند بگه من وحی رو فرستادم و خودم این کتاب رو حفظ خواهم کرد وجود نداره. مثل اینکه با آمدن قرآن یه مسئولیت دیگه خداوند برای خودش ایجاد کرد در این مسئله. این مسئله رو ما میذاریم کنار تا بعداً اگه فرصتی شد دنبال بکنیم، اما کتاب‌های زیادی در این باره نوشته شده. شما میتونید وبسایت‌های مختلف رو برید، من رو متعیت اونجا که یادم میاد دو تا کتاب داره و 2 تا مقاله است. دیگران هم درباره خاتمیت نوشتن، خیلی الان مقالات نوشته شده. موضوع دیگری که می‌خواستم امشب دربارش صحبت بشه مسئله معراج و بعد نتیجه گیری بکنم که واقعا ما از معراج چه نتیجه‌ای رو بایستی بگیریم. داستان و جزئیات این محل اختلاف بین تاریخ نویساست. قدر متیقن اینه که حادثه به این شکل رخ داد که پیامبر اکرم در یک شب معجزه آسا از مکه به مدینه و از مدینه به بیت المقدس و از بیت المقدس رفت به طرف آسمان. در این که این واقعه مسئله خود اصلا ما یه سوره داریم در قرآن به نام سوره اسراء، سوره 15 است 17 قرآن سوره اسراء رو داریم که اصلا ابتدای سوره همین آیه است که خوندم سبحان الذی اسری بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. این مسئله این سفر آسمانی رو نقل میکنه ابتدای سوره. اختلافی که هست در این که به چه صورتی رخ داد. در اصل موضوع ما بحث نداریم به چه صورت رخ داد. یک 3 قول در این مسئله وجود داره. یک قول که عقیده داره عروج هم به روح و هم به جسم. اکثریت از علمای اهل شیعه، تقریبا به اتفاق علمای اهل شیعه و تعداد زیادی از علمای اهل تسنن این نظریه را قائلند که از مسجد الحرام به مدینه و از مدینه به بیت المقدس رفت و از اونجا به آسمان ها برده شد. آیه قرآن میگه چرا ما بردیم لنوریه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. میخواستیم آیات و به اصطلاح معجزه و قدرت خودمون رو بهش نشون بدیم. حالا کتاب‌های تاریخ رو بردارید نگاه کنید، دیگه هر ذهن تاریخ نویس به هر طرفی رفته. دیتیل نمیدونم براق رو ذکر بکنن، نمیدونم اسب به چه صورتی بود، جبرائیل اومد، چند تا ملک بود، به چه صورتی رفتن، بالا اینا دیگه به اصطلاح تاریخ نویسان. اما قدر متیقن این که چنین حادثه‌ای رو به صورت معجزه برای پیامبر که همون قدرت
الهی رو برای پیامبرش نشون بده. در مدت بسیار کمی پیغمبر رو برداشتن، طبق این نظریه اول به صورت جسمی و روحی منتقل کردن از مکه به مدینه، به بیت المقدس، به آسمان، و برش گردوندن. در تمام این موارد فرصت بسیار کوتاهی بود. بعضی از روایات میگه هنوز گرمی متکا که پیامبر سرش رو روش گذاشته بود هنوز به متکا بود وقتی که رفت و برگشت. بعضی ها روایت ها چیزایی، ما به اون مسائل جزئیش ما کاری نداریم. اما قدر متیقن اینه که یک چنین حادثه‌ای به عنوان معجزه رخ داد. نظر دوم میگن از مکه به بیت المقدس حرکت جسمانی بود، از بیت المقدس به آسمان حرکت روحانی است و روح بود، دوباره برگشت به پایین و جسد برگشت برای مکه. یک تعدادی این نظر رو موافقت کرد. یک تعداد دیگه قول سوم این که نه، همه این حرکت از اول تا آخر در عالم رؤیا بود و خواب میدید حضرت، یا اینکه یه حالت خاصی بهش رخ داده بود که این سفر درش رخ داد. وقتی که ما کلمه اسراء و عبد رو دوتا کنار هم دیگه بذاریم، اسراء در زبان عربی معنای سیر جسمیه و عبد هم هیچ وقت مطلق نمیشه، به اصطلاح در از نظر عربی اطلاق بر روح تنها نیست، روح و جسم با هم دیگه است. این دوتا رو که کنار هم دیگه بذاریم قدر متیقن میشه گفت یه دلیلی اضافه ما داریم برای اینکه این اسراء و این حرکت هم جسمی بوده هم روحی. اما خب میتونید مراجعه کنید به کتاب‌های که در این باره نوشته شده و حتی در تفسیر این سوره اسراء خیلی علما دربارش نوشته. یکی رو مختصر ترجمه کنم به انگلیسی، بعد نتیجه گیری کنیم ازش. The verse that I started with is the first ayah of chapter 17, that Allah subhanahu wa ta'ala says, or that glory be to God who transferred or began the journey his servant from Mecca to Bayt al-Muqaddas in Jerusalem, and from there into heaven. There is no debate, there is a consensus between the scholars as to the story itself, that the event did take place. The differences of opinion is in what shape and form. The first view, or the school of thought, that says this was the full human body that men moved through this journey from Mecca to Medina, from Medina to Jerusalem, Bayt al-Muqaddas, and from there to heaven. Majority, near consensus within the Shia school of theology is this view. There are a number of Sunni scholars who accept this view as well. There are others. The second view is that the Asra or Mi'raj was from Mecca to Bayt al-Muqaddas, what we call in full physical body. From Bayt al-Muqaddas to heaven, it was spiritual, came down, and then returned body back to Mecca. That's one view, school of thought. The third view that says it was ru'ya sadiqa, which means it was some kind of a dream or a trance. We don't know exactly what happened to the Holy Prophet, but certainly it was not a physical movement from one place to another. I'm not here to really debate and discuss this and clearly state what it means or what it doesn't mean. You can refer to a number of scholars' opinion in various books on exegesis of Quran, tafsir of Quran, and they have talked about this. Barham Mutahari in Al-Mizan, Tafsir Namuna talks about it, others talk about it, so you can refer to it. My main point is, what do we conclude? How should we interpret this? There is a tendency in which we celebrate these events as mere historical events. What about if we were to use the seerah of the Holy Prophet, this elevation, as something, as a goal for us in our life, not purely historical analysis? No. What do we need to do, since we consider the Holy Prophet the role model? وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. He is the role model.
how can we structure our lives that we go to heaven as well, or we go through this elevation? Saadi has a poem. I'm not going to interpret it, but if those who want it, I can give it to you later. سعدی درباره واقعا بیایم ما مسئله معراج رو از جنبه تاریخی بیایمش بیرون و فقط جنبه تاریخ رو باش آیا شد نشد، جسمی بود، روحی بود. ما اگر واقعا سیره پیامبر اکرم رو مد نظر داشته باشیم، به چه صورت ما میتونیم از معراج یه تفسیر دیگه ای رو داشته باشیم، از خودمون سوال کنیم آقا ما به عنوان دنبال رو به این پیامبر اکرم چه کار بایستی بکنیم که ما هم یه حرکتی به طرف آسمون داشته باشیم. سعدی شعری داره میگه تن آدمی، شیخ شیراز، تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. اگر آدمی به چشم است و دهان و گوش و بینی، چه میان نقش دیوار و میان آدمیت. خور و خواب و خشم و شهوت، شغب است و جهل و ظلمت، حیوان خبر ندارد ز جهان آدمیت. اگر این درنده خویی ز طبیعتت بمیرد، همه عمر زنده باشی به روان آدمیت. این نکته شاهد مثاله. طیران مرغ بینی یا دیدی، تو ز پای بند شهوت به درآی تا ببینی طیران آدمیت. معراج رو دیدی، در این که پیامبر رفت به آسمان ما محل بحث نیست، اما تو چه کار باید بکنی، من چه کار باید بکنم که این حداقل یه طیرانی رو داشته باشیم. طیران مرغ دیدی، تو هر روز جلو رود مرغ‌ها رو میبینی که در حال پرش هستن. تو ز پای بند شهوت درآی، این زنجیر رو پاره کن، اون وقت به درآی تا ببینی که طیران آدمیت. وگرنه تو وقتی که این زنجیر مادیات و دنیا پرستی و هوا و هوس و این حرفا جلو زندگی شما رو گرفته، راحتی زندگی و امثال این حرفا ترقی توش نیست. ترقی میکنیم اما ترقی نمیکنیم. برای ما طیران و رفتن، بذارید صاف و پوسکنده میگیم الصلاة معراج المؤمن. نماز یعنی رفتن به طرف بالا. انسان مؤمن در حال نماز میره که با معشوق صحبت کنه. کدوم یکی ما از در طول زندگی این 40 سال 50 سال 60 سال 70 ساله که ما داشتیم یه دفعه برای یه لحظه در نماز تونستیم چند تا کلمه درست با خدا صحبت کنیم؟ یا بزنس، یا خونه است، یا چک و سفته است، یا بدهیاست، یا کشتی که داره غرق میشه و الی آخر. یا اینکه تمام شد من میخوام فردا برم دنبال کارم یا چه کار بکنم امثال اینا. نمازمون که اون شکله. ما بیایم واقعا این مسئله رو عوضش کنیم. میخوایم از پیغمبر درس بگیریم، چه کار بایستی بکنیم که از اینجا زندگیمون رو عوض کنیم. ما هم باید طیران بکنیم دیگه، دنبال اینا بریم، حداقل یه لحظه یه پله از یه پله بریم به یه پله دیگه. بازم برمیگردیم به چند نفر از شعرهای دیگه. حافظ شیرازی شعری رو داره که تشبیه میکنه مسئله دنیا و آخرت رو در اون شعر معروفش که میگه ما برای دنیای فانی خلق نشدیم و ملک سلیمانی است که در انتظار ماست. خرم آن روز که از این منزل ویران برود. این دنیا منزل ویران، 60 سال 70 سال عمر هیچ فایده نداره. راحت جان طلبم و از پی جانان بروم، گرچه دانم که به جایی نبرد راه غریب، من به بوی سر آن زلف پریشان بروم. دلم از وحشت و از شعرها داره تنگی زندان سکندر بگرفت، رخت بربندم و تا ملک سلیمان بروم. اونجا ملک سلیمانه، نه این.
آقا سوراخ‌دار شما اشتباهی گرفتید اگر خیال میکنید اینجا ملک سلیمان شماست. من گفتم آیه قرآن میگه الیوم نختم علی افواههم، روز دیگه میاد میگه عمل به من نشون بده. چه کار کردین 70 سال 60 سال که اینجا زندگی کردین؟ فقط میگه آقا ما تو آمریکا زندگی کردیم. میگه سووا همین معجزه زندگی اینه که ما تو آمریکا زندگی کردیم. سووا اینجا از قضا مصداق اون آیه است که میگه علم تکن ارض الله واسعه. اگر زندگی در اینجا اجازه عمل به تو نداد، یه همین مصداق اون آیه است که باید بری یه جای دیگه. راحتی درد رو برای ما جواب روز قیامت نمیشه. اگر ملک سلیمان اونه، زندان اینه، ما باید یه حرکتی بکنیم. این شعر دیگه داره گر از این منزل ویرانه، هم مال حافظ بازم، به سوی خانه روم، اسم منزل ویرانه خانه، دیگر آنجا که روم عاقل و فرزانه روم، زین سفر گر به سلامت به وطن باز رسم، نذر کردم که هم از ره به در میخانه روم. اصطلاح شعراست. مسئله عرفا میخانه یعنی همون مسئله شناخت الهی و جایی که به اصطلاح انسان در برابر خدا محو و فنا میشه. این دفعه اگر من یه فرصت دیگه به من بدن، اجازه نمیدم که چیزی حواس منو پرت کنه. بیایید مسئله معراج رو این شکلی ترجمهش بکنیم. از خودمون سوال کنیم آقا پیامبر رفت معراج، در عرض چند لحظه از مکه رفت به مدینه، به بیت المقدس رفت، آسمان هفتم همه رو دید، اسرار رو دید، اومد پایین. برای من بدبخت چی کار باید بکنم؟ این شعرم من حالا حافظ شیرازی این رو به یه شکلی ردش کرده، خواجوی کرمانی اومده یه بحث دیگه ای رو کرده. ما دیشب معذرت خواهی کردیم از آقای زاهدزاده. خواجوی کرمانی میگه خرم اون روز که از خطه کرمان بروم. مثل اینکه خودش کرمانی براش زجر بوده، میگه از این کرمان برم بیرون. اون هم اصطلاحی به کار بره، اون همین مسئله ملک سلیمانیه و آخرت هم تشبیه میکنه. دل و جان داده ز دست از پی جانان بروم. بازم همین مسئله تشبیه. اینجا من تعلقی ندارم، من جای زندگی من نیست، بایستی رفت یه جایی. دوستان ماه رجب گذشت، امشب به احتمال زیاد ماه شعبان رویت شده، پس 100% فردا روز اول شعبان. چیزی از این ماه هم بخواید تکون بخورید ماه رمضان. آماده هستید برای اینکه روز شب 23 بایستید بگید آقا ما با یه تصمیم دیگه اومدیم جلو، زندگی ما رو عوض کنیم. اگر به ضربه انشاءالله خیلی کارا میشه کرد، اما واقعا عمل رو بیاریم جلو، بگیم آقا ما در طول این مدت یه حرکتی کردیم، یه تغییر جهتی دادیم، انشاءالله خیلی چیزا رو آسون میکنه. یه تغییر جهتی داده بشه در طول. امیدوارم انشاءالله خداوند به همه شما توفیق بده. تقریبا شب‌های این شب و 2-3 شب دیگه بیشتر باقی نمونده، اما با نقشه‌ای که آقای دکتر پیمان کشیدمون تا می‌ترسم تا صبح دوشنبه ما هنوز برنامه داشته باشیم. دوستان دعا کنید حتما برای کسانی که مشکلات و گرفتاری دارن و به خصوص اونهایی که مریض هستن و دعا کنید که خداوند شفای عاجل بهشون بده. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه سوء، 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 اما یجیب المضطر اذا دعاه سوء. خداوند به مقدسان درگاهت پسند می‌دهیم، ما را ببخش و بیامرز. روح گذشتگان ما رو شاد بفرما. به حق اون کسانی که در این ماه شعبان سالروز تولدشونه، توفیق عمل صالح به ما عنایت بفرما. اونهایی که گرفتاری دارن، هر نوع گرفتاری، بخصوص اونهایی که مریض دارن و مریض هستن، خدایا شفای عاجل بهشون عنایت بفرما. توفیق عمل صالح به ما عنایت بفرما.
فرج مولا امام زمان رو تعجیل بفرما. بالنبی و آله الفاتح مع الصلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. یک جهان تشکر میکنیم از رجاء و حوصله‌مندیشان برای سلام